This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 12. بشنوید و تکرار کنید. شام در رستوران. هادی کارمند اداره پست است. او مردی آرام و دقیق است. هادی شوهری وفادار و پدری فداکار است. نام همسرش مریم است. مریم معلم کلاس سوم دبستان است. او مادری دلسوز و همسری مهربان است. مریم و هادی یک پسر دارند. نام او رامین است. رامین پسری باهوش و کنجکاو است. او 6 سال دارد و شاگرد کلاس اول دبستان است. آنها خانواده‌ای خوشبخت هستند. مریم، امشب شام چی داریم؟ هنوز هیچی. من امروز خیلی کار داشتم. لباس شستم، خونه رو تمیز کردم. حالا میرم شام درست کنم. چی دوست داری؟ نه عزیزم، تو امروز خیلی کار کردی، خسته شدی. میریم رستوران شام میخوریم. چطوره؟ رستوران پولش خیلی میشه. نه، مهم نیست. باشه، چه ساعتی میری؟ ساعت 7:30. حالا ساعت چنده؟ حالا ساعت 7. نیم ساعت وقت داریم. بابا، منم با شما میام؟ البته پسرم، من بدون تو و مادرت هیچ جا نمیرم. هادی جان، کدوم رستوران میری؟ رستوران گلشن. خیلی دوره؟ پیاده میریم یا با ماشین؟ نه، خیلی دور نیست، ولی با ماشین میریم. بابا، من جلو میشینم، مامان عقب، باشه؟ نه پسر جان، مامان جلو میشینه، تو عقب بشین. چشم. آفرین پسرم، تو بچه خیلی خوبی هستی. خوش آمدید. بفرمایید. بابا، بریم کنار پنجره، اونجا جای خوبیه. مامان، من جلوتر میرم، روی اون صندلی کنار پنجره میشینم. آقا، لطفاً غذا برای ما بیاری. پسرم، اول بگو چی میخوای؟ بابا، تو چی میخوری؟ من چلو کباب برگ. منم چلو کباب برگ. مامان، تو چی میخوای؟ من سوپ و چلو مرغ میخورم. من بستنیم میخوام. بستنی بعد از غذا. ببخشید قربان، چی میل دارین؟ لطفاً 2 تا چلو کباب برگ، یه سوپ، یه چلو مرغ و 3 تا دوغ. متشکرم. خوشمزه است. کباب خوبیه. مال تو چی؟
مال منم خوبه. سوپم خوشمزه است. بابا غذای منم خوبه. نوش جان. آقا لطفاً صورت حساب ما رو بیارید. بفرمایید. خدا نگهدار. شب بخیر. خدا نگهدار.